چرا یه نفر باید تصمیم بگیره که به یک کارخونه متروکه برگرده؟ چرا بعد دیدن هاگی واگی تصمیم گرفت که ادامه بده؟ این کاراکتر کیه و چرا حاضر شد بمونه تا کار پروتوتایپ رو تموم کنه؟ بعد از موفقیت‌های پاپی، کمپانی پلی تایم تصمیم میگیره تا افراد بیشتری رو به کمپانی خودش اضافه کنه و چند تا از کاراکترهای اصلی داستان یعنی اسلا گرینبل، لتسپیر، هاری سایر و کاراکتر بازیمون که به اسم جیمی بیهانی شناخته میشه به استخدام کمپانی پلی تایم در میان. هاری سایر به بخش آزمایشگاه میره و کارهای زیادی رو برای کمپانی پلی تایم انجام میده. اسلا و لتسپیر هم مدیریت بخش‌هایی رو به دست گرفتن و جیمی هم به مدت چند سال یک کارمند تقریبا مهم و میشه گفت عادی در کمپانی پلی تایم بود. به دستور لادویگ طرحی گذاشته میشه که اگر کارمندی بچه‌ای رو به فرزندخوندگی قبول کنه مزایای خاص خودش رو دریافت کنه و جیمی داستان ما یک کودک رو به فرزندخوندگی قبول میکنه و تونسته بود با این بچه ارتباط خوبی برقرار کنه. طبق قرارهایی که بود اون رو با خودش به بخش‌های ایستگاه بازی و بعدها به بخش پلیکر برد. کمپانی بخش پلیکر رو میسازه و جیمی به عنوان یک معلم به اون بخش میره و مدت زمان زیادی رو اونجا کار میکنه. زمان میگذره و هاری سایر پروژه بیگر بادیز رو شروع میکنه و بچه‌ای که جیمی به فرزندخوندگی قبول کرده بود تبدیل به هاگی واگی شد و جیمی بعد از مدتی با این اتفاق کنار اومد تا اینکه اتفاقات عجیب‌تر با شروع پروژه بیگر بادیز شروع شد و جیمی سعی کرد که متوجه بشه که چه اتفاقی داره میافته ولی نتونست. هاگی واگی یک روز فرار میکنه و به سمت خونه جیمی میره و در آخر هم به هر سختی که بوده با تلفاتی به کارخونه برمیگرده تا اینکه اون رویداد ترسناک اتفاق میفته. کاراکتر داستان ما فرصتی گیر آورد تا بتونه از اون جهنم فرار کنه و صدای دیگران رو میشنید ولی باید فرار میکرد تا اینکه گیر پروتوتایپ افتاد. You don't. ولی به طرز مرموز و عجیبی زنده موند. اون که فرصت رو مناسب دید از کمپانی خارج شد و تمامی ورودی های کمپانی رو بست و برای همیشه ناپدید شد. سالها بعد نامه مرموز به دست جیمی میرسه. برخلاف چیزی که باید، موقعی که جیمی متن نامه رو میخونه تصمیم میگیره تا برگرده تا شاید افرادی که از اون اتفاق زنده موندن رو نجات بده و هاگی واگی، مامی لانگلیس و کتنپ رو شکست میده و با کیسی و پاپی متحد میشه تا کار پروتوتایپ رو یک بار برای همیشه تموم کنه و در آخر متوجه اتفاقی که در ساعت شادی افتاده میشه و اینکه چه اتفاقی برای کارمندهای دیگه افتاد. اما به نظرتون همه اینها کار کی میتونه باشه؟ چه کسی از داستان کامل این کارخونه با خبر بود؟ چه کسی تونست بعد از 10 سال از اون اتفاقات نامه ای رو به جیمی بفرسته تا بیاد اون رو نجات بده؟ یادتون نره دوستان اینا همش تئوری هستن و توسط سازندگان بازی تایید نشد.